چرا اینقدر زود به دنیا اومدی؟ میخواستم قبل از گرون شدن دلار بیام که ارزونتر در بیام. به دنیا خوش اومدی قشنگم. اینجا ایرانه. بدبخت شدم. میترسم. میخوام برگردم همونجا که بودم. کجا میری؟ تازه ترخیص شدی. چرا از پدر و مادرتان شکایت کردید؟ وقتی پول ندارن برایم شیر خشک بخرن، چرا من رو در ایران به دنیا آوردن؟ تو که هنوز بچه‌ای، چرا کار میکنی؟ اوضاع جوریه که از الانم کار کنی شاید 30 سال دیگه بتونی ازدواج کنی. دارم از الان سابقه کار جمع میکنم. اگه کار نکنم شیر خشک ندارم داداش. باید کار کنم دیگه. اوضاع جوریه که اگه از الان کار کنی شاید 30 سال دیگه بتونی ازدواج کنی. شما داری رانندگی میکنی؟ چون بتونم توی 40 سالگی یک پراید بخرم. شرایط استخدام تو بانک‌های ایران چیه؟ توانایی انجام کار در اسلوموشن ترین حالت ممکنه. باید از الان کار کنم تا بتونم 40 سال دیگه خونه و ماشین بخرم. زندگی سخته خاله. پسر شما چه ویژگی داره که اومده خواستگاری؟ یه موتور برق صفر داره با یه تانکر بزرگ آب، یه قطعه بیابون هم اطراف تهران داره.